سلام. آیا هیچگاه از خود پرسیده اید که چرا غرب و سازمان‌های بین‌المللی نسبت به اسرائیل و سایر کشورها سیاست‌های دوگانه دارند؟ چرا و به چه دلیل؟ تفاوت تبعیض‌آمیزی که بین ایران و اسرائیل از سوی آژانس بین‌المللی هسته‌ای و سازمان‌های بین‌المللی و آمریکا بین ایران و اسرائیل صورت می‌گیرد به چه علت است؟ تنها کشوری که در خاورمیانه بمب اتم دارد ولی هیچکس جرأت ندارد کوچکترین سؤال یا واکنشی نسبت به آن داشته باشد کدام کشور است؟ آیا این سوال را از خود پرسیده اید؟ ما در این ویدیو قرار است که ابتدا مرور کوتاهی بر سوابق هسته‌ای اسرائیل داشته باشیم و بعد با مقایسه آن با شاخصهای کلیدی بین ایران و اسرائیل دلایل سکوت جهانی نسبت به فعالیت‌های اسرائیل داشته باشیم و راهکارهایی که هوش مصنوعی برای آن پیشنهاد می‌کند را نظری بیاندازیم. پس بیایید در این چند دقیقه کوتاه همراه من باشید و تا آخر نتایج خروجی را ملاحظه کنید. اولین سوال مهم، نتانیاهو در رسانه‌ها اذعان می‌کند که ایران نمی‌تواند و نباید اورانیوم غنی شده داشته باشد و تکرار می‌کند گفته‌های خود را که سناریوی ایران برای مذاکرات و توافق می‌تواند و باید شبیه به سناریوی لیبی باشد. یعنی این که اولاً کل جریان هسته‌ای برچیده شود و در آخر هم ایران به دست گروه دیگری بیفتد. درخواست نتانیاهو همین است. سوال‌های مهم: اسرائیل بین 80 تا 400 کلاهک هسته‌ای دارد، اما هیچ کس رسما آن را تحریم نکرده. چرا جامعه جهانی در برابر این راز سکوت کرده است؟ آیا این یک معیار دوگانه است یا یک ضرورت امنیتی؟ همونطور که می‌دانیم اسرائیل بین 80 تا 400 کلاهک هسته‌ای دارد و معاهده NPT که منع گسترش سلاح هسته‌ای است را امضا نکرده است. اما سازمان ملل چیکار کرده است؟ هیچ قطعنامه‌ای در مقابل اسرائیل تصویب نکرده است، با اینکه بمب اتم دارد. اما ایران هنوز بمب اتم ندارد. هیچ کاری نکرده است. فقط غنیسازی انجام داده است. غرب و آژانس بین‌المللی هسته‌ای تحریم‌های فلج کننده گذاشتند، مدت مدیدی است و ایران را تا پای قطعنامه‌های امنیتی پیش بردند. چرا این تبعیض وجود دارد؟ هوش مصنوعی پاسخ می‌دهد. سوالی را که از هوش مصنوعی‌های مختلف انجام داده‌ایم به این شرح است: دلیل اختلاف فاحش فشارهای بین‌المللی به ایران و اسرائیل چیست؟ تفاوت تبعیض‌آمیزی که بین ایران و اسرائیل از سوی آژانس بین‌المللی هسته‌ای و آمریکا بین ایران و اسرائیل صورت می‌گیرد به چه علت است؟ هوش مصنوعی جواب می‌دهد. 1. قدرت نظامی و اقتصادی اسرائیل، حمایت بی قید و شرط آمریکا. 2. نفوذ لابی‌های صهیونیستی در سیاست غرب. 3. استانداردهای دوگانه در حقوق بین‌الملل. نقض حقوق بشر در فلسطین نادیده گرفته می‌شود به راحتی. در همین جنگی که اخیراً اتفاق افتاد دیدیم که حقوق بشر در فلسطین صفر بود. کشتن امدادگران هیچ مشکلی نداشت از نظر بین‌المللی. 4. ایران به عنوان دشمن مشترک غرب معرفی شده تا توجیهی برای حضور نظامی آمریکا در منطقه باشد. باز هوش مصنوعی سوال می‌کند آیا این توضیحات کافی است یا نیاز به تحلیل بخش خاصی دارد؟ مثلا نقش سازمان ملل. گفتیم که ادامه بده. جواب هوش مصنوعی: نفوذ لابی‌های صهیونیست سالانه بیش از 100 میلیون دلار برای فشار بر کنگره هزینه می‌کنند. لابی‌های صهیونیستی. 2. استراتژی غرب. اسرائیل پایگاه نظامی غرب در خاورمیانه است. 3. ابزار ترس. داستان هولوکاست مانع از انتقاد بین المللی می شود.
واکنش طبیعی به این تراژدی اینه که اجازه ندیم علیه هیچ کسی در هیچ جایی این جنایت رخ بده. I feel because there are few Holocaust survivors. تعداد کمی از بازماندگان هولوکاست زنده هستن تا بتونن راهپیمایی کنن و آزادانه حرف بزنن. بنابراین من وظیفه خودم میدونم تا به عنوان شاهد هولوکاست بیام و حرفامو بزنم، بگم چقدر هولوکاست و وضعیت امروز مردم بیچاره فلسطین در غزه شبیه به همه. اگه اونهایی که بازمانده تراژدی‌های مانند هولوکاست هستن بخوان همون قتل عام رو علیه مردم بی‌دفاع فلسطین مرتکب بشن، این یه تراژدی جدید خواهد بود. خب حرفی نیست، اما این که این داستان چندین سال پیش، چندین دهه پیش همینطور باعث شود که به عنوان یک تابو علیه کشورهای دیگر که اسمی از هولوکاست رو ببرند و اهرمی باشد برای کشتار و کشورگشایی اسرائیل، آیا منطقی است؟ آیا عقلی است؟ جواب اینها را به شما وامیگذارم. چهارم، دوگانگی حقوقی. آمریکا وتوی قطعنامه ها را تضمین می کند. هر قطعنامه‌ای که علیه اسرائیل باشد سریعا آمریکا و حتی اروپا وتو می کنند. بهتر است نظری بیاندازیم به معیارهای دوگانه‌ای که بین اسرائیل و ایران وجود دارد. اسرائیل 80 تا 400 کلاهک غیر قانونی دارد و معاهده NPT منع گسترش سلاح هسته‌ای را امضا نکرده است. اما ایران عضو معاهده NPT است، یعنی منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای را امضا کرده است و هنوز تاکنون سلاح اتمی ندارد و آژانس بین‌المللی اتمی هم بر این تایید دارد که ایران تاکنون سلاح هسته‌ای نداشت و نخواهد داشت. اما قطعنامه‌های سازمان ملل از سال 1948 که قطعنامه‌های درخواست صدورش علیه اسرائیل انجام شد ولی هیچ قطعنامه‌ای تصویب نشد. یعنی 1948 تا کنون 0 قطعنامه تصویب شد علیه اسرائیل. اما علیه ایران چی؟ از سال 2006 تا کنون 40 قطعنامه علیه ایران تصویب شده است. واکنش غرب و سازمان‌های بین‌الملل نسبت به اسرائیل سکوت است، یعنی هر کاری که بخواهد بکند انجام می‌دهد و مهر سکوت بر لب سازمان بین‌المللی، آژانس بین‌المللی هسته‌ای و غرب مهر سکوت زده شده است. اما در مورد ایران تحریم‌های فلج کننده و عدم فروش نفت، عدم ارتباط بازرگانی با دنیا، تمام اینها علیه ایران توسط غرب تصویب شده است. موضوعی که اخیراً در سال 2024 و 2023 اتفاق افتاد حمله 7 اکتبر حماس به اسرائیل بود که دیدیم که حماس 7 اکتبر 2023 میلادی حمله کرد و حدود 1200 نفر را که غیر نظامی و نظامی با هم بودند یا کشت یا اسیر گرفت. اما اسرائیل چه کرد؟ در مقابل آن اسرائیل بیش از 60,000 نفر از که اکثریت آنها غیر نظامی بودند، شامل زنان و کودکان و پیران را کشت و از بین برد که منبع اطلاعاتی آن موثق است. تعداد زخمی هایی که در این جنگ حماس انجام داد حدود 5400 نفر بود. اما تعداد زخمی ها که ارتش اسرائیل علیه مردم فلسطین به کار برد 87,000 نفر بود. یعنی حدود 10 برابر، بیش از 10 برابر.
تعداد اسیران و گروگانها توسط حماس حدود 250 نفر بود، اما توسط اسرائیل هزاران فلسطینی اسیر شدند که بیش از 3000 تخمین زده شده است در زندانهای اسرائیل وجود دارند که کودکان و زنان هم بدون محاکمه در این زندانها اسیر شدند. تخریب زیرساخت‌ها. حماس و حزب الله لبنان به چند شهرک اسرائیلی حمله کردند و آسیب‌های خیلی جزئی را وارد کردند. اما اسرائیل چه کار کرد؟ بیش از 70% خانه‌های غزه را نابود کرده است. سازمان‌های موجود در غزه را نابود کرده است و طبق آمار سازمان ملل مشخص است جز ویرانی در غزه و فلسطین چیزی جای نگذاشته است. اما واکنش بین المللی چه بوده است؟ کشورهایی که حمله 7 اکتبر را محکوم کردند زیادند: آمریکا، انگلیس، فرانسه، آلمان، اتحادیه اروپا، کانادا، اسرائیل، هند و چند کشور دیگر. اما کشورهای محکوم کننده حملات اسرائیل ترکیه، ایران، روسیه، چین، آفریقای جنوبی، برزیل، اسپانیا، ایرلند و نروژ بودند. قطعنامه‌های سازمان ملل چه بوده است؟ هیچ قطعنامه‌ای علیه اسرائیل تاکنون تصویب نشده است. کمک‌های بشردوستانه، کمک‌های کشورهای غربی به اسرائیل بسیار زیاد بوده است در جنگ. کمک‌های نظامی و غذایی از سوی آمریکا و کشورهای اروپایی به اسرائیل زیاد بوده است. اما برای غزه و فلسطین هرچه کمک شده است با ممانعت و جلوگیری اسرائیل برای ورود غذا و دارو روبرو شده. این مقایسه بود بین اسرائیل و سایر کشورها. خب در این بخش همانطور که قول داده بودیم میبایست راه حل ها را ارائه دهیم. از هوش مصنوعی کوپایلوت میپرسیم که برای مقابله این دوگانگی جهان غرب و همچنین سازمان های بین المللی که تابع غرب هستند ایران چه کارهایی میتواند انجام دهد؟ کوپایلوت به این صورت جواب داد که سوال بسیار پیچیده و جالب است. سیاست‌های دوگانه غرب در قبال ایران و اسرائیل از دید بسیاری از تحلیلگران نتیجه ترکیبی از عوامل تاریخی، سیاسی، اقتصادی و استراتژیک است. به این صورت نام برده که یک ائتلاف‌های استراتژیک. اسرائیل یکی از نزدیکترین متحدان غرب به ویژه ایالات متحده در منطقه خاورمیانه است. از طرف دیگر روابط ایران و غرب پس از انقلاب 57 به تیرگی گرایید و لذا ایران باید به دنبال تقویت روابط خود با کشورهای مختلف به ویژه کشورهای غیر متحد و قدرت‌های نوظهور باشد مثل چین و هند. دومین که تقویت اقتصاد داخلی، کاهش وابستگی به منابع خارجی، بهبود زیرساخت‌های اقتصادی و حمایت از تولید داخلی میتواند کمک کند. سومی که استفاده هوشمندانه از رسانه‌ها. ایران میتواند از رسانه‌های جهانی کمک بگیرد و باعث شود که ایران در تصمیم‌گیری‌ها و سیاست‌گذاری‌های این نهادها نقش مؤثرتری ایفا کند. همکاری با سازمان‌های بین‌المللی، مشارکت در پروژه و برنامه‌های سازمان‌های بین‌المللی میتواند در تصمیم‌گیری‌ها و سیاست‌گذاری‌های این نهادها نقش مؤثرتری ایفا کند. دیپلماسی عمومی و ارتباط با مردم دنیا. در ادامه گفته که یکی از راهبردهای تاثیرگذار دیپلماسی عمومی و ارتباط با مردم دنیاست، یعنی سیاست سیستم باز را اجرا کند. فعالیت‌های خیریه جهانی، ایجاد شبکه‌های رسانه‌ای بین‌المللی،
به چند زبان که بتواند انتقال پیام‌های ایران را به مردم کشورهای مختلف انجام دهد. اینها راه حل‌هایی بود که هوش مصنوعی پیشنهاد داده. حالا دوباره پرسیدیم که آیا این فعالیت‌ها می‌تواند جلوی نفوذ و پیشبرد اهداف اسرائیل را در منطقه بگیرد؟ جواب داده که این اقدامات می‌تواند تأثیراتی بر کاهش نفوذ و پیشبرد اهداف اسرائیل داشته باشد، اما میزان موفقیت آنها به عوامل متعددی بستگی دارد، مثل دیپلماسی عمومی و رسانه‌ای، ائتلاف سازی منطقه‌ای، تقویت اقتصاد داخلی و کاهش وابستگی. اینها را نام برده. من گفتم که بیشتر در مورد عوامل توضیح بده. گفته که عوامل ژئوپلیتیک مثل موقعیت استراتژیک که میتونه ایران ازش استفاده بهتری بکنه، توان قدرت منطقه‌ای، توازن قدرت منطقه‌ای، رقابت قدرت‌ها در منطقه و همکاری‌های امنیت منطقه‌ای و ائتلاف‌های سیاسی اقتصادی، تعامل با نهادهای دیگر، نهادها و سازمان‌های دیگر، حمایت از جنبش‌های مقاومت، دوباره این هم را ذکر کرده، روایت سازی سیاسی، تا که این عوامل به طور همزمان و در تعامل با یکدیگر میتواند کمک کند. نقش قدرت‌های بزرگ در این فرآیند چیست؟ یکی حمایت از متحدان هست، قدرت‌های بزرگ، حالا ایالات متحده یا روسیه. سیاست‌های تحریمی هست که میتونه تأثیر بگذاره و ملاحظات نظامی و امنیتی هست، مدیریت افکار عمومی هست، تعامل با سازمان‌های بین‌المللی هست. اینا مواردیه که باید دقت کنه. منابع انرژی که نقش خاورمیانه به عنوان یکی از منابع اصلی انرژی جهان باعث میشه که قدرت‌های بزرگ به طور خاص به این سیاست‌ها توجه ویژه داشته باشند. تا حالا ما این جواب‌ها رو گرفتیم. نظر شما چیست؟ اگر بخوایم ادامه بدیم ویدیو خیلی طولانی میشه. من از شما میخوام که خودتون بررسی‌های خودتون و فکر خودتون و نظر خودتون را در دیسکریپشن این ویدیو برام بگذارید. متشکرم که تا پایان این ویدیو همراه من بودید و ویدیوهای بعدی ما را از دست ندهید. لایک و سابسکرایب این کانال باعث میشه که ویدیوهای بعدی را از دست ندهید. ویدیوهای قبلی ما را که لینکشون بالا میگذارم اونها را ملاحظه بفرمایید. با تشکر.